عثمان ابن عفان پس از مرگ خلیفه دوم عمر ابن خطاب به خلافت رسید. او در همان اوان حکومتش بسیاری از والیان و حاکمان مناطق مختلف را عزل کرده و اقوام و نزدیکان خود را به مناصب ایشان گمارد. یکی از این والیان که عثمان او را عزل کرد، عمار یاسر حاکم کوفه بود که به جای وی برادر خود ولید ابن عقبه را به حکومت کوفه منصوب کرد. در زمان این خلیفه از خلفای راشدین اهم فتوحات و سازندگی‌ها در دنیای اسلام اتفاق افتاد. از جمله این فتوحات میتوان به فتح سرزمین پهناور ایران اشاره کرد. اما مهمترین رویداد دوران خلافت عثمان تغییر و دستکاری در احکام دینی بود، احکامی که بر اساس سنت نبوی پایه‌گذاری شده بودند. وی برخلاف سنت پیامبر صلی الله علیه و آله در منی نماز را به صورت کامل می‌خواند و در پاسخ به مردم و علما که معترض به این حرکت بودند عنوان می‌داشت که این نظر شخصی خودم است، نظری که با اجتهاد و علم شخصی بدان رسیده‌ام. متقی هندی نویسنده کتاب کنز الاعمال درباره این اعمال سلیقه‌های شخصی عثمان می‌نویسد: اختلاف در نوع وضو گرفتن در شیعه و سنی از زمان عثمان ابن عفان آغاز شده است. همین اجتهادهای خودساخته و اعمال نظرهای سلیقه‌ای، آن هم در احکام الهی، همچنین بی‌عدالتی در حکومت و به ویژه تقسیم بیت المال باعث شد مردم به تنگ آمده و بر علیه عثمان شورشی عظیم به راه اندازند. لشکری با 1400 سرباز گرد آمد و عثمان در خانه خود محاصره شد. شورشیان قصد جان عثمان را داشتند، اما نکته بسیار حائز اهمیت این است که حضرت علی ابن ابی طالب علیه السلام مخالف قتل عثمان بودند. ایشان در مدت محاصره به عثمان و اهل بیتش آذوقه می‌رساندند و دو فرزندشان را برای حفاظت از عثمان بر در خانه او به پاسداری گماشته بودند. دینوری تاریخ‌نگار ایرانی الاصل دوره عباسی در کتاب امامت و سیاست خود ضمن شرح و بسط این موضوع می‌نویسد: علی ابن ابی طالب علیه السلام با قتل عثمان مخالف بود و بارها وساطت کرد تا مردم خشمگین از قتل عثمان درگذرند. وی در همان کتاب آورده است شورشیان حسن ابن علی علیه السلام را با تیر زخمی کردند و سر و صورت قنبر غلام علی ابن ابی طالب را شکستند. سپس مخفیانه وارد خانه عثمان شدند و وی را به قتل رساندند. پس از کشته شدن خلیفه سوم، همسرش پیراهن خونی او را برای معاویه ابن ابی سفیان فرستاد و از او دادخواهی کرد. معاویه اما بهترین بهانه را برای تاختن به علی ابن ابی طالب علیه السلام در پیراهن خونی عثمان جست و با تبلیغات فراوان ادعا کرد که علی ابن ابی طالب علیه السلام در ماجرای قتل عثمان مقصر است و حتی در قصاص قاتلان عثمان نیز کوتاهی کرده است. این بهانه‌جویی و تبلیغات سوء معاویه آغازگر فتنه‌ای بزرگ در بدنه اسلام شد. طلحه و زبیر نیز که خوش داشتند به گونه‌ای علی علیه السلام را از صحنه سیاسی مملکت اسلامی محو کنند، با همین بهانه بیعت خود با علی ابن ابی طالب را شکستند و با همراهی عایشه به خونخواهی عثمان قیام کردند. جنگ جمل که حاصل این قیام بود، در واقع نقطه آغاز جنگ‌های داخلی در جهان اسلام به حساب می‌آید. بعد از این ماجرا در دنیای اسلام و حتی در ایران که به تازگی عضوی از دنیای اسلام شده بود، مرسوم شد که هر که مطلبی را هرچند به بهانه‌ای واهی آلتی برای رسیدن به اهداف و منافع شخصیش قرار میداد، آن مطلب را به پیراهن خونی عثمان که بهانه‌ای واهی بود برای رسیدن به اهداف و منافع شخصی معاویه و امثال او تشبیه می‌کردند. هاشمی رفسنجانی، یار دیرین امام و انقلاب و رهبری، در هفته گذشته دعوت حق را لبیک گفت و پس از عمری مجاهدت و مبارزه به دیار باقی شتافت. هاشمی رفسنجانی از ابتدای شروع نهضت حضرت امام تا پایان عمر سعی در سازندگی و خدمت رسانی به امت اسلام، علل خصوص ملت ایران داشت. هرچند در این مسیر اختلاف سلیقه‌ها و تفاوت نظرهایی با رهبر معظم انقلاب داشت، اما هیچگاه در مقابل انقلاب و ایران و ملت ایران قرار نگرفت. اما به نظر می رسد عده‌ای خاص با اهداف شخصی و یا حزبی و یا با هدف ضربه به بدنه نظام قصد دارند مرگ ایشان را مشکوک و شبهناک جلوه دهند و این شایعه را به انواع مختلف در میان مردم ایجاد و اصطلاحاً این بهانه واهی را به پیراهن عثمان بدل کنند و به بهانه حق طلبی و دفاع از آن مرحوم
علم مخالفت و ضربه و ضدیت به نظام را برافرازند. ببینین از یک شنبه 19 دی شایعه قتل اکبر هاشمی رفسنجانی هم مطرح بوده. آقای هاشمی رفسنجانی کسالتشون بالا گرفته و احتمالاً به پایان امسال نرسه در ریاست مجمع تشخیص مصلحت نظام. این قرینه ها رو که کنار هم دیگه میذاریم، منهای این که عکسی از آقای هاشمی اصلا وجود نداره. این همه مسئول توی که جمهوری اسلامی میمیرن ولی ازشون ده ها فریم عکس وجود داره، چرا از آقای هاشمی عکسی وجود نداره؟ همه اینا منو به کنکاش واداشت و با منابعی که تو داخل داشتم به این نتیجه رسیدیم که آقای هاشمی کشته شده. این در حالی است که نزدیکان آن مرحوم یعنی برادر و فرزندانشان بارها در مصاحبه‌های مختلف در همین مدت کوتاه اعلام کرده‌اند که مرگ ایشان طبیعی و بدون هیچ گونه ابهامی بوده است. حاجی آقا قبل از اینی که به بیمارستان منتقل بشن مرحوم شدن، رحلت کردن و هیچ آثاری از مثلا خفگی یا اینطور مسائل نه رو بدنشون بود نه رو صورتشون بود. اون چیزی که پزشکان اعلام کردن ایست قلبی بوده شواهدی نشون میداد که این اعلامی که کردن اعلام صحیحه و درست. و تیم پزشکی بیمارستان شهدای تجریش هم به این مهم صحه گذاشته و این اظهارات را تایید کردند. همان گونه که پیراهن عثمان تنها بهانه‌ای احمقانه بود برای ایجاد تفرقه و دودستگی بین مسلمین و رسیدن معاویه و هممسلکانش به اهداف و بلندپروازی‌هایشان، به نظر می‌رسد که اگر مردم ما امروز هوشیار نباشند، مرگ مرحوم هاشمی رفسنجانی نیز می‌تواند برای بدخواهان نظام و دشمنان انقلاب اسلامی پیراهن عثمان جدیدی باشد که اتحاد و همدلی و وفاق ملت ایران را نشانه رفته است.